مردها به زنهاشون بگن من تو رو دوست دارم، یعنی تصریح کنن. او میدونه بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين المنتجبين سیما بقیت الله فی الارضین. خیلی خوش آمدید همه بانوان محترم. دو موضوع مهمتر از همه است، یکی شأن زنان و دیگری حقوق زنان. اینا باید مطرح بشه. شأن زنان در اسلام خیلی شأن والا و بالایی است. اولین حقی که برای زن باید در نظر گرفت مسئله عدالت در رفتار اجتماعی و رفتار خانوادگی است. عدالت در جامعه، عدالت در خانه، این اولین حق زنانه. این باید تأمین بشه. در اسلام کرامت زن و احترام به زن یکی از اصلی ترین عناصره. پیغمبر می‌فرماید المرأة ریحانتون. ریحانه یعنی گل. زن در خانه گله و لیست به قهرمانه، کارگزار خونه نیست. شما بگید چرا این کارو نکردی، چرا اون کارو نکردی، چرا خونه تمیز نیست. لیست به قهرمانه. ریحانتون گله. گلو باید مراقبت کرد، باید حفظ کرد. او هم شما رو از رنگ خود، از بوی خود، از خواص خود برخوردار خواهد. اینجوری نگاه میکنه اسلام به زن. در خانه مهمترین حقی که بانوی خانه و زن خانه داره محبت. مهمترین نیازی که داره و مهمترین حقی که داره محبت. روایت وارد شده که مردها به زنهاشون بگن من تو رو دوست دارم، یعنی تصریح کنن. او میدونه من توصیم، حرف آخرم اینه، توصیه من به رسانه ها اینه که مراقب باشن، عاملی نباشن برای ترویج تفکر غلط غربی ها. اسلام رو ترویج کنید، نظر اسلام رو بیان کنید. نظر اسلام نظر افتخار آمیزه. اگر چنانچه ما در میان خودمون و در مجامع جهانی این فکر رو، این نگاه رو، این نظریه بزرگ و کارساز رو مطرح کنیم، قطعاً بسیاری از مردم دنیا به اسلام گرایش پیدا خواهند کرد. به خصوص بانوان گرایش پیدا خواهند کرد. این بهترین ترویج اسلامه و امیدواریم که انشالله همه شما موفق به این کار بشید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.